دوستای عزیزم سلام، من سمیرام. امروز میخوام ببرمتون به بزرگترین بازار لوازم ورزشی تهران که توش از ساده ترین تا خفن ترین وسایل ورزشی و کوهنوردی و حتی کمپ رو میتونید پیدا کنید. پس با من بیایید تا حال و هوای این روزای پاییزی این بازار رو از نزدیک ببینید. اما قبلش ممنون میشم چنلم رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت های قشنگتون ازم حمایت کنید. اینجا میدون و محله منیریه است. یکی از قدیمی ترین میدونای جنوب تهران که تا حدودی به مرکز متمایله. میدون منیریه از شرق به بازار تهران، از غرب به چهارراه لشکر و از شمال به میدون ولیعصر میرسه. توی این ویدیو اما به سمت شمال این میدون میریم و قدم میزنیم. این محله بورس لوازم ورزشی و به بازار اسپورت تهران معروفه. راسته شرق غربی این میدون بیشتر لوازم ورزشیه، اما راسته شمالیش لوازم کمپ و کوهنوردیه. ساده ترین چیزایی که اینجا میتونید پیدا کنید لباسای ورزشیه، مثل کفش، کلاه، دستکش. پاساژ کاوه هم توی این راسته یکی از معروف ترین پاساژهای لباس ورزشیه. قیمتش هم نسبت بقیه پاساژها تا حدودی مناسبه. خوبی این بازار اینه که هر چیزی که نیاز دارید کنار هم و نیازی نیست برای خرید وسایل مختلف توی کل تهران بگردید. واسه همین اگه سخت پسند نباشید میتونید توی یه روز همه خریداتون رو انجام بدید. تازه چون اجناس همه مغازه ها یه جوره، با کمی حوصله میتونید ارزون ترین وسایل رو پیدا کنید و یه خرید به صرفه داشته باشید. اما این به این معنا نیست که اینجا همه چی ارزون باشه، چون بالاخره این روزا گرونی توی همه چیز بیداد میکنه. اما از چیزای کمیابی که اینجا فراوونه مثل لوازم اسکی، اجاق گاز و منقل‌های مسافرتی و کوچیک، تبر، ظرف‌های چدنی برای درست کردن غذاهای آتیشی و خیلی چیزای دیگه است که خیلیشون نه فقط برای کمپ و کوهنوردی بلکه برای پیکنیک‌های خانوادگی هم لازمه. متاسفانه توی این بازار و محله خبری از کافه و رستوران نیست و باید به نوشیدنی‌ها و خوراکی‌های دستفروش‌های عزیز اکتفا کنیم.
عکس به مادر بود. توی محله منیریه به جز بازار، بناها و آثار تاریخی هم هست که نشون دهنده تاریخچه این محله است، مثل خونه تاریخی مینایی. تاریخچه این محله میگه که منیریه توی زمان قاجار جزو محله‌های اعیون نشین تهران بوده و اسمش از منیرالسلطنه همسر ناصرالدین شاه گرفته شده. خونه مینایی هم جزو املاکش بوده که الان به شکل موزه در اومده. خب بذارید از راه‌های دسترسی به این بازار محله بهتون بگم. منیری از محله‌هایی که دسترسی خیلی خوبی داره، ولی چون توی طرح ترافیکه اومدن به اینجا با ماشین شخصی شرایط خودشو داره. اما اگه بخواید میتونید با وسایل نقلیه عمومی خیلی راحت به اینجا بیاید، چون توی میدون هم ایستگاه مترو داره هم بیارتی.
دوستای عزیزم، مرسی که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید.